امشب در 24 ترامپ میگه جمهوری اسلامی تبدیل به ببر کاغذی شده. رئیس جمهوری آمریکا میگه ایالات متحده بیش از 7000 موضع رو در ایران هدف قرار داد. ادامه حملات آمریکا و اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی در شهرهای مختلف، مرکز، شرق و غرب تهران زیر ضربات سنگین. کمیته مأمور تدوین مقررات یک دادگاه و یک کمیسیون حقیقتیاب خواهد بود. و تشکیل کمیته تدوین مقررات عدالت انتقالی به ریاست شیرین عبادی از سوی شاهزاده رضا پهلوی. او میگه این اقدام بخش مهمی از برنامه گذار قانونمند در ایرانه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت در نتیجه حملات سنگین ایالات متحده جمهوری اسلامی امروز شبیه به ببر کاغذی شده. دونالد ترامپ که در مرکز فرهنگی کندی صحبت می‌کرد گفت کارزار نظامی آمریکا با تمام قدرت ادامه داره و 30 کشتی مینگذاری در تنگه هرمز نابود شدند. به گفته او ارتش این کشور از شروع جنگ به بیش از 7000 موضع در ایران حمله کرده. از شروع این جنگ ما بیش از 7000 هدف رو در سراسر ایران زدیم و اینها بیشتر اهداف تجاری نظامی بودند. 90% کاهش دادیم موشک‌های بالستیک، لانچرهای موشک‌های بالستیکشون رو و 90% حملات پهپادیشون رو کاهش دادیم. الان موشک‌هاشون قطره چکانی شده در سطوح خیلی پایین چون که موشک‌های زیادی براشون باقی نمونده. همچنین به کارخانه‌های تولیدیشون حمله کردیم، جایی که این موشک‌ها و پهپادها رو می‌ساختن و اون هم همین امروز ادامه داره. همین 3 تاشون رو همین امروز زدیم از این کارخانه‌ها. داره خیلی براشون دشوارتر میشه که اینها رو تولید کنن. بیش از 100 کشتی ایران رو یا غرق کردیم یا نابود کردیم در این 1.5 هفته اخیر و خب این برای خودش رکوردی باید باشه. حملات دیگری از همه جهت‌ها هر ساعت ادامه داشت. سمیرا قرایی از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، بار دیگه رئیس جمهوری آمریکا بر دستاوردهای نظامی آمریکا تاکید کرد که میدونیم بالاخره کم هم نبوده، اما هنوز به نظر نمیرسه که نقشه راه روشنی در مورد رویکرد و آینده سیاسی مطرح کرده باشه. همینطور آقای ترامپ امروز هم در صحبت‌های خودش در مرکز کندی به این اشاره کرد که به لحاظ نظامی جمهوری اسلامی رو به شدت مورد حمله قرار دادن، به شدت تضعیف کردند و در جای گفت که اتفاقا منصفانه نیست که تمامی توان دریایی اینها از بین رفته باشه، ولی همچنان بتونن 1، 2، 3 مین اینجا و آنجا بتونن بیارن بندازن در خلیج فارس و اون فضا رو برای تانکرها ناامن بکنن. بحث تنگه هرمز در چند روز گذشته به شدت بالا گرفته، بحثش اینکه کدام کشور بیاد نیاد به ایالات متحده کمک بکنن، ایالات متحده چه کار بیشتری میتونه انجام بده. اون کسی که ذینفع اول هست از نفتی که از تنگه هرمز عبور میکنه، کره جنوبی، چین، ژاپن، هندوستان، اینها رو آقای ترامپ بهشون اشاره کرده و بهشون گفته شما باید بیاین متولی بشید، باید بیاین کمک بکنید که تنگه باز بشه. دارید نفت اینجا رو مستقیم شما میگیرید. میدونیم که یک تعدادی تانکر در حال عبور هست، به این معنی نیست که به کل اون منطقه بسته شده. این تانکرها یا نفت برای چین میبرند، نفت جمهوری اسلامی هستن، یا به هندوستان و جمهوری اسلامی داره صحبت‌هایی هم با هندوستان انجام میده که اون 3 تانکری که چند هفته پیش هندوستان آمد توقیف کرد در ادامه کارزار فشار حداکثری ترامپ و اون تحریم نفتی، اونها رو جمهوری اسلامی میگه اگر به من پس بدی من بیشتر به تو اجازه میدم که نفت از تنگه هرمز ببری. پس عبور و مروری اونجا وجود داره. ایالات متحده باش هیچ گونه مشکلی نداره. امروز صبح آقای بسنت وزیر خزانه داری با CNBC فکر میکنم گفتگوی انجام میداد و میگفت خب اینها دارن نفت رو میبرند. برای ایالات متحده بردن این نفت یعنی اینکه نفت در بازار وجود داره، یعنی بهای نفت لازم نیست که زیاد بشه، تأثیر بگذاره روی وال استریت، روی سهام اینجا در ایالات متحده و وضعیت اقتصادی رو به گونه‌ای نکنند که اینها برای ادامه جنگ تحت فشار قرار بگیرن. پس با اون مشکلی ندارن، ولی مایلند که
اقدامات بیشتری رو ببینند از سمت مثلا چین. آقای ترامپ دیروز گفتش که سفری که به چین خواهد داشت هفته انتهای ماه، 2 هفته دیگه فکر میکنم این سفر قرار بود که انجام بشه. دیروز گفتش که اگر چین به ما کمک نکنه ممکن این سفر رو من بندازم عقب. امروز آقای بسنت و خانم لویت سخنگوی کاخ سفید گفتند که ربطی به این که ما میخوایم چین رو تحت فشار قرار بدیم نداره. به این برمیگرده که ایالات متحده در وسط جنگ هست و مناسب نیست که در وسط جنگ آقای ترامپ پاشه یک سفری رو به شرق دور انجام بده. این رو اینطور دارن جلوه میدن. راجع به ژاپن، این هفته قرار هستش که ایالات متحده با نخست وزیر ژاپن دیدار بکنه. همین امروز چند ساعت دیگه آقای ترامپ در کاخ سفید میزبان سفیرشون در توکیو خواهد بود. بیشتر قراره که یک هماهنگی‌هایی رو انجام بدن. اینها کشورهای آسیایی است، کشورهایی که خیلی مستقیم به این نفتی که از تنگه هرمز میاد وابسته هستن. اروپا رو اگر بخوایم نگاه بکنیم تا یه حدی مخدوش داستان، یعنی کشورهای اروپایی، متحدان آمریکا در اروپا، کشورهای عضو ناتو یک مقاومتی دارن نشون میدن جلوی اینکه بخوان بپیوندن به ائتلاف آقای ترامپ. از سمت وزیر دفاع آلمان صحبتایی رو داشتیم که میگه ما کار بیشتری نمیتونیم بکنیم از اون چیزی که آمریکا میتونه انجام بده. یا آقای استارمر که آقای ترامپ باز هم تکرار کرد که ازش ناامیده و گفت که من هر وقت که از او کمک خواستم به کمک من نیامده و 2 ساعت دیرتر اومده که من به کمکش اصلا نیازی دیگه نداشتم. ولی روشن نیست که آیا در پشت پرده هم با کشور اروپایی همین در جریان یا نه. به این خاطر که آقای ترامپ میگه که قراره که تا ساعت آینده فهرستی منتشر بشه از کشورهایی که قرار عضو این ائتلاف باشن، ائتلافی که حالا مینروبی بکنه، تنگه هرمز رو به نوعی باز بکنه، اقدامات بیشتری بتونن انجام بدن که اگر ندن باز اینجا ما تهدید دوباره خارک رو داریم که آقای ترامپ باز روش پافشاری کرده که ممکنه که بره سراغ تأسیسات نفتی، بره زیر ساختای نفتی رو بزنه و این در رو به روی خودش باز نگه داشته. در صحبتاش در مرکز کندی به جز تنگه هرمز نکات مهم دیگری هم داشت. این بحث زنده بودن یا نبودن مجتبی خامنه‌ای هست. بریم بخشای رو گوش بدیم. فرداد. People are saying that he's badly disfigured. میدونی خب خیلی ها میگن که بدجور شکل شمایلش عوض شده، بعضی ها میگن که یک پاشو از دست داده، خیلی بد مجروح شده، بعضی ها میگن که مرده. هیچ کس نمیگه که 100% سالمه و میدونی اصلا صحبت نکرده با کسی، برای اینکه کاری که آیت الله میکرد این بود که یک نفرت پراکنی میکرد از اون تختی که برش جلوس کرده بود که تخت خیلی خوبی هم نبود. ترجیح میدم تخت تاج و تخت انگلستان رو ترجیح میدم، ولی یه صندلی بود روش نشسته بود و خب زیاد میدیدیمش. این یکی رو تا حالا یه بارم ندیدیم. حالا دلایل متعددی میتونه داشته باشه، ما نمیدونیم که او اصلا زنده است یا مرده. هیچ که ایالات متحده صحبتی با مجتبی خامنه‌ای نکرده، هیچ اطلاعی از این که او زنده است، مرده، چه شکلیه، چقدر صورتش آسیب دیده، دقیقاً چه جراحاتی برداشته، اینها ندارند. این رو در این چند روز گذشته از اظهاراتی که مقام‌های آمریکایی، مشخصاً خود آقای ترامپ که تا حالا چندین بار صحبت کرده، از جمله این که شنیدیم، این صحبت‌ها رو کردن. اما راجع به این که خب اگر که مجتبی خامنه‌ای رو ازش خبری ندارن، اینها اگر بحث دیپلماسی و مذاکره و توافق اینها در بین باشه، با چه کسی میخوان صحبت بکنند؟ آقای ترامپ چندین بار امروز روز گذشته در ایرفورس وان تکرار کرده که جمهوری اسلامی به دنبال صحبته، به دنبال ما هستند، بعد جور دلشون میخواد که این جنگ تمام بشه، به یک توافق برسند. امروز میگه که کسانی با ما تماس گرفتن که ما اصلا نمیدونیم اینها چه کسانی هستن، ما اونها رو نمیشناسیم. بارها گفته که رده‌های اول و دوم رهبری رو حذف کردند. ایالات متحده این کارو نکرده، اینو اسرائیل این حملات رو انجام داده، ولی آقای ترامپ میگه که اینها حذف شدن، ما نمیدونیم دیگه روی زمین با چه کسانی طرف هستیم، ولی اونها به دنبال توافق هستن، ما اینها رو نمیشناسیم و من هم به دنبال این نیستم که بخوام با جمهوری اسلامی صحبت کنم، توافق کنم. هنوز ما به اون نقطه نرسیدیم، هنوز طرف ایرانی آماده این نیست که شروط من رو بخواد بپذیره. به نظر میرسه که این جنگ ادامه خواهد داشت، اگرچه که بحث تنگه هرمز پرتنش همچنان ادامه داره، ولی ایالات متحده از اونجایی که مستقیم
مستقیما از نفت تنگه هرمز استفاده نمیکنه میخواد سعی بکنه کشورهای دیگر رو درگیر بکنه، حالا چه هزینه اونها بخوان هزینه مالی بکنن، چه خودشون بخوان ائتلاف تشکیل بدن، چه ناو جنگ ژاپن بخواد وارد منطقه بشه که میدونیم نخست وزیر ژاپن گفته دارن روش فکر میکنن. تمامی این روش ها رو آقای ترامپ میخواد امتحان بکنه، میخواد افراد دیگر رو درگیر بکنه که اونها خودشون بتونن تنگه هرمز رو امن و امان بکنن که نفت رو بتونن از اونجا بهره ببرند. و این در حالیه که ما امروز از سمت بلومبرگ گزارشی داشتیم، گزارش بسیار مهمی راجع به آینده اقتصادی و بازار سهام در ایالات متحده که مدیر عامل های شرکت های مهم مثل جی پی مورگان صحبت کردن، مثل مورگان استنلی صحبت کردن که اینها میگن در 6 ماه 12 ماه آینده رشد بازار سهام مثبت خواهد بود و نفت برای اینکه بخواد تأثیر بگذاره روی آمریکا باید خیلی بیشتر از این قیمتش بالا بره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در واشنگتن. سمیرا به بحران در منطقه و وضع نفت اشاره کرد. در دقایق گذشته خبرهایی رسیده که در منطقه خلیج فارس دوباره موشک پرانی و پهپاد پرانی جمهوری اسلامی ادامه داشته. مقامات ابوظبی گفتند که در حال خاموش کردن آتش در یک تأسیسات نفتی موسوم به تأسیسات نفتی شاه در این امارات هستند. کویت هم ماژیر خطر در اونجا به صدا در اومده و مقامات کویتی میگن در حال رهگیری و نابودی موشک‌ها و پهپادهایی هستند که از فضای ایران به این کشور پرتاب شده. همونطور که اشاره شد، رئیس جمهوری آمریکا بار دیگه از متحدانش خواسته برای از سرگیری تردد کشتیرانی در تنگه هرمز به ایالات متحده کمک کنند. به گفته دونالد ترامپ برخی کشورها به او اطلاع دادند که در راهند و برخی دیگر تمایل کمتری نشون دادند. ما قویاً تشویق می‌کنیم دیگر کشورهایی که اقتصادشون به مراتب بیشتر از ما به تنگه هرمز بستگی داره. ما کمتر از 1% نفتمون رو از تنگه هرمز میگیریم. بعضی از کشورها مثلا ژاپن 95% نفتش رو، چین 90% رو، بسیار از کشورهای اروپایی درصد بالایی از نفتشون رو، کره جنوبی 35% رو از تنگه هرمز میگیره. برای میخوایم که بیان و به ما کمک کنن برای تنگه هرمز. ما وضعمون خیلی خوبه، تا اینجا مسئله ایران رو حلش کردیم، اما خب به این دلیل که یک تروریست میتونه کافی یه چیز رو تو آب بگذاره یا یک موشک رو شلیک کنه، موشک کوچک، و خب این برد خیلی کم لازم داره برای اینکه منطقه تنگ و باریکی هست. برای همینه که ایران همواره از این به عنوان یک سلاح اقتصادی استفاده کرده و خب دیگه چنین نخواهد بود برای مدت طولانی. بسیار از کشورها به من گفتن که در راه هستن، بعضی‌ها خیلی مشتاق‌ترن، بعضی‌ها نیستن. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ماست. آقای حسامی، آقای ترامپ میگه بعضی‌ها خیلی مشتاق‌ترن، بعضی‌ها نیستن. بسیار از متحدان سنتی و معروف آمریکا شنیدیم از اونها که چندان استقبالی نکردن از اعزام کشتی به منطقه خلیج فارس، از جمله بریتانیا و حتی آلمان که روابط نسبتاً حسنه الان با آمریکا داره، گفته این جنگ ما نیست. بله، خب همونجور که میدونید فقط هم ناتو نیست یا انگلیس نیست، از چین و ژاپن و کشورهای دیگه هم خواستن. یعنی در واقع آقای ترامپ داره با این سیاستگذاریاش میخواد هم اروپا هم ناتو هم چین رو در مقابل عمل انجام شده قرار بده و حالا بهترین نحوهی که میتونه بیان کنه این که بعضیا مایلن بعضیا نیستن. اون خطری رو که حتی آمریکا حاضر نیست متحمل بشه، چون مردم آمریکا همونجور که میدونید نه فقط بخش دموکرات بلکه بخش جمهوری خواه و حتی طرفداران پروپاگورس آقای ترامپ هم مسئله دارن با این حمله و این جنگ و تداوم این جنگ. بنابراین هم مسئله اقتصادی، هم این که الان در این مقطع زمانی آیا دنیا و بازار نفت دنیا میتونه این شوک رو تحمل کنه که مثلا تنگه هرمز برای مدت‌های نامعلومی بسته باشه، یا آینده سهام نفت یا بازار نفت چی میشه. اینجا مثل که چین هم در موقعیت خوبیه، چون خبرهایی که من میخونم این است که چین آماده این بوده و برای مدت‌ها ذخایر نفتیش رو زیاد کرده. اینجا روسیه هم همونجور که میدونید داره منافعی رو میبره، چون همونجور که دیدید آقای ترامپ تحریم‌های علیه روسیه رو در مورد نفت و گاز برداشت. خب این بازی منطقه و اینکه آیا با اون خطری که منطقه احساس میکنه آیا کشتیرانی یا فرستادن ناوگان‌های نفتی به این بر اون بر و تنگه هرمز بزرگترین معضله که ممکنه مسائل داخلی و
اقتصادی آمریکا و انتخابات پیشرو رو تحت شعاع قرار بده. بنابراین من فکر کنم جمهوری اسلامی این جنگ رو میخواد فرسایشی کنه و جنگ رو خیابانی کنه بر اساس این فرضیه که ممکنه پیاده نظامی از طرف اسرائیل یا آمریکا روی خاک ایران وارد نشه و بعد اگر هم بشه به جنگ چریکی تبدیل بشه. به نظر من این بازی که جمهوری اسلامی داره میکنه که اینو کش بده، فرسایشیش کنه که در واقع بتونن سر کار باقی بمونن. حالا اینکه چینی‌ها ناو نفرستن قابل درکه، شاید خیلی خوشبینانه می بود از جانب آمریکا اگر واقعا چنین اتفاقی میافتاد، اما که متحدان ناتو که همین الان هم در درگیری با اوکراین بالاخره به کمک آمریکا بسیار نیاز دارن، خودشون هم تاکید میکنن برش، اینطور پشت آمریکا رو به شکلی خالی گذاشتن، چه سیگنالی میتونه بده؟ چون میدونیم که آقای ترامپ به وفاداری و رابطه حسنه خیلی اهمیت میده در چنین شرایطی که فقط موضوع هم آمریکا نیست، بسیاری از کشورهای حاشیه خلیج فارس متحدان استراتژیک کشورهای عضو ناتو هستن، انرژی اونها رو تامین میکنن، گاز مایع قطر گرفته تا نفت امارات و بحرین و عربستان و سعودی بخش قابل توجهی از انرژی اونها رو تامین میکنه. چطور هست که به نظرتون چنین قماری رو کردند که همراهی نکنن اونطوری که آقای ترامپ ازشون خواسته؟ خب همجور که میدونید هم اروپا هم ناتو هم کشورهای منطقه خیلی هم مخالف حمله این شکلی بودن. الان 17-18 روز گذشته، شما این جنگ ناتو نیست، انگلیس و اروپا هم گفتن که این جنگ ما نیست، حالا کمک میکنیم. یه بحث هست این که آیا ناتو آنگاژه بشه، وارد این بازی بشه، بحث دیگری است، اما اونم به این سادگی نیست. اونام دارن محاسبه میکنن که خب شما از نظر مراکز به اصطلاح نوار دفاعی ایران رو از بین بردید، جمهوری اسلامی رو از بین بردید، الان مسئله این است که تنگه هرمز رو کی بیاد پاسبانی کنه و اینجا ریسک خیلی بالاست. این ریسک رو کی قراره در واقع بخره و آیا حالا اگر مردم آمریکا حاضر نیستن این ریسک رو بخرن؟ و الان همونجور که میدونید بحثی از راجع به اینجا که این تداوم این جنگ چه کاری برای آمریکا انجام میده. ببینید اگر هدف نظامی آمریکا از بین بردن زیرساخت‌های اتمی ایران بود، این یه بحث که اون 400 کیلوگرم غنی شده اورانیوم رو پیدا کنن یه بحثه، این که وارد ایران بشن و حالا نمونه‌های زیادی هم هست دیدید در خاورمیانه چجوری این انجام بشه و شکل بگیره، آیا از هوایی میشه یا زمینی میشه، یا آیا این تداوم این کشش جامعه مدنی آمریکا، جامعه سیاسی کشش این رو داره که قیمت نفت بشه مثلا $120 $150 هر بشکه، و اینجاست که مسئله نفت مسئله تداوم جنگ رو در واقع به نظر من رهبری میکنه. ممنونم از هدایت میکنه. ممنونم. آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. حملات آمریکا و اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی برای سومین هفته ادامه داره. بنابر گزارش‌ها نقاط مختلف تهران از ساعت ابتدایی روز زیر موج شدیدی از حملات هوایی قرار داشته. شهرهای تبریز، شیراز، کرج، سیرجان، ورامین، چابهار و بندرعباس از جمله اهداف این حملات بودند. شهدا رو زدن، بکنم اداره برق رو زدن. همین الان ساعت 12 میدون شهدا اول پیروزی اداره برق رو زد، 7-8 تا بستر هم زد، شیشه هم خونه ترکید. امروز 25 اسفند ساعت تقریبا 12 ظهر بود. اینجا شرق تهران رو زده، داره دود بلند میشه. پشت این ساختمون هم زده، از اینجا هم داره دود بلند میشه. و اداره برق میدون شهدا اینجا هم زده، ساختمون اداره برق میدون شهدا هم زده. حالا جایی که نیروها تجمع داشتن، 2-3 تا از ماشیناشون هم تو خیابون
داغون شده بود، تمام شیشه میشه هاشو آهناش کج کله شده بودن. دمت گرم بیبی جون، دمت گرم ترام جون. بزن ما پشتت. من یواش میرم که میگیرم. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، به شکل فزاینده‌ای به نظر میرسه که اهداف نظامی درسته که کنار گذاشته نشدن، اما اهداف انتظامی دارن بیشتر اضافه میشن به هدفهای به خصوص اسرائیلی ها. در مورد همین تأسیسات برق هم که بهش در یکی از این گزارش‌ها اشاره شده بود، خود رسانه فارسی ارتش اسرائیل گفته که مقر اطلاعاتی وابسته به نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی بوده. آیا این حملات به مراکز انتظامی یا مراکز سرکوب نشانه ای از یک برنامه برای تضعیف نیروهای سرکوب برای احتمالاً اون فاز تغییر رژیمه؟ میبخشید من ابتدا صدای شما رو نمیشنیدم. بله، این احتمال کاملا وجود داره و مرحله جدیدی هم نیست. الان چندین روزه که مراکز امنیتی و تصمیم گیری، فرماندهی، کنترل و ارتباطات مربوط به نیروی انتظامی و بخش امنیتی سپاه پاسداران مورد حملات مداوم قرار میگیره. قرارگاه سارالله که از همون روزهای اول بمباران میشد مهمترین کانون امنیتی هستش و همینطور هم سپاه سید الشهدا در شهر ری که مرکز سپاه استان مرکزی هست و در عین حال نقش بسیار مهمی هم در به اصطلاح تامین امنیت یا سرکوب اعتراضات مردمی در تمام مناطق تهران، به ویژه مناطق جنوبی تهران داره. اینا همه جزو اهداف بودن و کاملا از بین رفتن. حالا وارد اون فاز تاکتیکی شدن، یعنی پاسگاه‌های کوچک، ایست بازرسی‌ها مورد حمله قرار می‌گیرن و سعی می‌کنن که این نیروهایی که از پاسگاه‌ها، قرارگاه‌ها، کلانتری‌ها خارج شدن و جاهای مختلف پراکنده شدن رو پیدا بکنن. احتمالاً از منابع امنیتی داخلی استفاده می‌کنن، از منابع امنیتی الکترونیکی، شنودهای الکترونیکی و سایبری استفاده می‌کنن و همینطور گزارش‌هایی که ممکنه از جای مختلف دریافت بکنن. اینا همه با هم به اصطلاح فیوز میشه و این درون هایی که در آسمان شهرها به صورت مرتب پرواز میکنن و بهشون این مأموریت رو میدن تا به اون هدفی که به اصطلاح از یه جای سر بلند میکنه اونو مورد حمله قرار میدن. این هدفهای تاکتیکی هرچی بیشتر مورد حمله قرار بگیره طبیعتا روحیه طرف مقابل ضعیفتر میشه و باعث میشه که اون آزادی عمل خودش رو از دست بده. طبیعتا وقتی تعداد این حملات خیلی زیاد بشه، از توانایی انجام وظیفه این نیروها کاهش پیدا میکنه. همونطور که عرض کردم تحرکشون کم میشه و وقتی که به مرحله درگیری شهری برسن طبیعتا نمیتونن اون کارایی سابقه داشته باشن و حتی مسئله خیلی مهمی هم تحرک بین شهری هستش. ما دیدیم در جریان انقلاب دی ماه چقدر موثر بود این پروازهای مرتبی که ماهانه این نیروها رو از شهرهای مختلف جابجا میکرد تا بر اساس اون فرماندهی مرکزی که وجود داشت و تشخیص میداد کجا باید نیروی بیشتری باشه، این افراد جابجا میکرد. الان به هیچ وجه این امکان دیگه وجود نداره. حتی از نظر جاده‌ای هم این توانایی رو ندارن که نیروهای خودشون رو جابجا کنن و این بسیار برگ برنده‌ای میتونه به مردم بده زمانی که تشخیص بدن به خیابونا بیان. این بخش از عملیات بیشتر به نظر میرسه پروژه اسرائیلی هاست تا آمریکایی ها. آیا واقعا اینطوره و اگر آره چرا؟ به خاطر ظرفیت اطلاعاتی بیشتر اونهاست یا اصلا روی کردی که اسرائیلی ها دارن در این جنگ شاید متفاوت باشه با آمریکایی ها؟ تفاوت رویکرد احتمال هست که تفاوت رویکردی داشته باشن از نظر اهداف استراتژیکی که برای خودشون تعریف کردن در این جنگ. میشه انتظار داشت که به صورت مکمل هم باشن ولی لزوما کاملا با هم همپوشانی نداشته باشن. طبیعتا مسئله امنیت دریانوردی هرچند که ما انتظار داشتیم و خیلی زودتر در مراحل اولیه جنگ به یک اولویت تبدیل بشه، بالاخره داره به یک اولویت تبدیل میشه یا شده و این تعداد زیادی از توجه اطلاعاتی و توجه تاکتیکی و توانایی هوایی
ایالات متحده رو به خودش جلب کرده و من فکر می‌کنم بیشتر هم جلب خواهد کرد. و از طرف دیگه هم تقسیم مسئولیتی که صحبت می‌کردیم و اسرائیل به خاطر هم که درست فرمودید اشراف اطلاعاتی بیشتری که روی نیروهای امنیتی داره، سالها روی ایران فوکس داشته، تمرکز داشته روی منابع امنیتی و ارتباطاتی که اینا دارن، هم از نظر نفوذ انسانی هم از نظر نفوذ سایبری و اطلاعاتی، طبیعتا خیلی بهتر تصویر امنیتی شهرها و حتی شهر کوچک رو داره و میتونه شاید خودش به تنهایی خیلی بهتر این کار انجام بده. آقای ندیمی، یک سوالی که خیلی ساده بسیاری از بیننده های ما میپرسن، میدونم دلنگرانی بسیاری از ایرانی ها هم هست، بذارید خیلی راحت اینو ازتون بپرسم. خیلی ها میپرسن که آیا ممکن هست به شکلی جمهوری اسلامی واقعا از این جنگ جان سالم به در ببره؟ به خصوص با توجه به اینکه ایالات متحده بزرگترین ارتش دنیاست، اسرائیلی ها سالها برای این پروژه وقت و انرژی صرف کردن، آیا میشه سناریویی رو دید که واقعا وسط کار ول بکنن، یا سقوط جمهوری اسلامی به نظر شما اگر بخواید رو شرط بندی بکنید اجتناب ناپذیره؟ بله، میشه سناریوهایی رو تصور کرد که حکومت اسلامی به نوعی باقی بمونه، ولی حکومت اسلامی که دیگه با اون تصویر سابق خودش، تصویر 15 روزه خودش خیلی متفاوت هست. این حکومت اسلامی اگر به حال خودش رها بشه تا دوباره بازسازی بشه، دوباره بتونه منابع مالی تهیه بکنه و هیچ تعهدی نسبت به تغییر ماهیتی نده، طبیعتا میتونه در صورتی که باقی بمونه میتونه در میان مدت تا دراز مدت دوباره به بازسازی امکانات نظامی خودش بپردازه، حتی به سمت بمب هسته‌ای بره و دانش هسته‌ای خودش رو دوباره بخواد احیا بکنه، دوباره بخواد یک آبشار غنیسازی کوچک در یک نقطه خیلی دوردستی به وجود بیاره، یا اینکه این امکانات رو خریداری بکنه از خارج به بهای گزاف. این احتمالات رو میشه کاملا در نظر داشت. اگر روی کاغذ منظورم نیست، روی زمین واقعیه. آیا از این چیزی که داریم میبینیم میشه تصور کرد که آمریکایی‌ها وسط کار ول کنن؟ این احتمالا نمیشه کاملا رد کرد. برای آقای ترامپ هرچند که غیر قابل پیش بینی بودنش یک امتیاز محسوب میشه، در این حال برای هر طرفی میتونه یک امتیاز محسوب بشه. ایشون اگه تشخیص بدن که دیروز صحبت میکردن که اون دل خودش هر احساسی بکنه، خب البته خب یه مقدار شاید خیلی ساده سازی مسائل باشه، اون طور هم نیست که فقط خود آقای ترامپ بتونه تصمیم بگیره، خودش بتونه دگمه خاموش روشن کردن رو بزنه، ولی به هر حال این احتمال میشه در نظر داشت که یک زمانی اگر تشخیص بده که به هدفهای مورد نظر خودش برای یک بازه زمانی دراز مدت رسیده، البته این کار فکر میکنم باید در کنار به نوعی ارتباط با داخل حکومت اسلامی باشه، شاید تصمیم بگیره که این جنگ رو متوقف بکنه. ولی این توقف جنگ به نظر من به معنی توقف دائمی جنگ نخواهد بود و اینو حکومت اسلامی هم میدونه. به خاطر همین هم هست که تاکید میکنه که هر آتشبسی باید شامل یک توقف دراز مدت بشه. حالا صحبت از غرامت جنگی هم میکنه، ولی وقتی حکومت اسلامی هم ببینه که امکانات تعداد موشک‌ها و دروناش داره خیلی کم میشه، امکانات بقای خودش واقعا داره به خطر میفته، واقعا دو طرف اسرائیل و آمریکا دنبال این هستن که این جنگ رو ادامه بدن تا حدی که واقعا از تعادل خارج بکنن رژیمو، طبیعتا اونها هم سیگنال هایی خواهند داد که مورد نظر آقای ترامپ ممکنه باشه و در اون صورت احتمال اینکه به سمت یک کاهش تنش دو طرف پیش برن بله وجود داره. اینو نمیشه کاملا رد کرد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی از تشکیل کمیته تدوین مقررات عدالت انتقالی خبر داده. به گفته او این کمیته برای تدوین مقررات یک دادگاه و کمیسیون حقیقتیاب به منظور تحقق عدالت برای قربانیان نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی ایجاد شده. اعضای کمیته شامل شیرین عبادی، ایرج مصداقی، لیلا بهمنی و افشین علیان هستند و ریاست اون بر عهده شیرین عبادیه. هم میهنان عزیزم، برای شما که در 5 دهه گذشته قربانی بی‌عدالتی، شکنجه و سرکوب جمهوری اسلامی بوده اید، برای مادران و پدران، دختران و پسران، خواهران و برادران داغدار و دادخواهی که این رژیم ضحاکی هر سال، هر ماه و هر روز
بر شمار و رنجهای شما افزوده است؟ امروز با افتخار و در راستای تحقق عدالت برای تک تک شما حکم تأسیس کمیته تدوین مقررات عدالت انتقالی را صادر کردم. این کمیته مأمور تدوین مقررات یک دادگاه و یک کمیسیون حقیقتیاب خواهد بود. اعضای این کمیته ایرانیانی متخصص و با تجربه از 4 نسل متفاوت هستند. دکتر شیرین عبادی، آقای ایرج مصداقی، دکتر لیلا بهمنی و دکتر افشین الیان. ریاست این کمیته را خانم عبادی پذیرفتند. همچنین شماری از برجسته‌ترین حقوقدانان بین‌المللی به عنوان مشاور این کمیته را یاری خواهند داد. عدالت انتقالی بخش مهمی از برنامه گذار قانونمند ماست. حقیقت روشن خواهد شد. عدالت اجرا خواهد شد. نور بر تاریکی پیروز خواهد شد. نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای بهرامی، در شرایطی که هنوز بقای جمهوری اسلامی در قدرت هستند و پهپاد و موشک دارن میفرستن به کشورها، این تشکیل این کمیته عدالت انتقالی چقدر به نظر شما نشان دهنده این هستش که شاهزاده رضا پهلوی این اطمینان و خاطر رو داره که جمهوری اسلامی به زودی سقوط خواهد کرد؟ بله، درود بر شما و بینندگان برنامه. بیش از هر چیز نشان دهنده همین چشماندازیه که الان شفافتر از هر زمانی مقابل چشم مردم و به تبع اون مقابل چشم شاهزاده هم هست و به نظر من یک اقدام بسیار امیدبخشی هستش که ذهنها رو میبره به این سمت که کار جمهوری اسلامی داره تمام میشه. حکومت جدید کم کم نشانه های استقرار یک حکومت جدید، یک حداقل سیستمی برای گذار و برقراری یک حکومتی که هم مبتنی بر حقوق بشر و هم دموکراسی سرلوحشه داره کم کم هویدا میشه و در روی زمین هم تشکیل چنین کمیته، چنین کارگروهی و حتی کارهای عمده بعدی که در دفترچه دوران گذار خب جزئیاتش اومده، حتی در روی زمین هم رفتن به سمت اجرایی کردن و عملیاتی کردن این کارها اصلا کار عجیبی نیست و اصلا تصمیم عجیبی نیست، اصلا رویا نیست و ما میبینیم که قدم به قدم جمهوری اسلامی داره به سرنگونی نزدیک میشه. کما اینکه خب این طبیعیه که سرنگون شدن جمهوری اسلامی، زمان دقیقش، کم و کیفش، مشکلات متعاقب آن، همین چیزاییه که یک نیروی سیاسی طبیعتاً میدونه، یک جریان سیاسی طبیعتاً اینا رو میدونه که یک زمینی هستش که کاملا هموار نیست، میدونه که حتی اصل سرنگونی هم تابع اما و اگرهایی، ولی عرض کردم چشمانداز واقعا بیش از هر زمانی مقابل چشم مردمه، چون این رو در واقعیت داریم میبینیم. 3 ضلع عمده برای مقابله با جمهوری اسلامی، یعنی مردم ایران، ملت ایران که در دیماه دیدیمشون با چه انگیزه اومدن، و اسرائیل و امریکا که اونها هم برای منافع خودشون هم یک نوع دخالت بشردوستانه به نفع مردم ایران، جمهوری اسلامی رو گوشه رینگ بردن و بسیار بعید این حکومت جان سالم به در ببره از این گردنه‌ای که درش گرفتار شده و طبیعیه که نیروی سیاسی، رهبری خیزش ملی نباید دست رو دست بگذاره تا زمانی که کاملا رژیم متلاشی شد، چون تشکیل چنین کارگروه‌هایی، چنین برنامه‌هایی زمانبر هست و بهتره که خودش رو برای هر گزینه‌ای و هر شرایطی آماده کنه. آقای بهرامی، شرایط طبیعتاً بسیار احساسی است، به خصوص با توجه به جنایاتی که جمهوری اسلامی کرده، به خصوص همین اواخر کشتار بی سابقه‌ای که کرده. خب خیلی احساسات الان بالا هست در بین ایرانیان. چقدر فکر می‌کنید که شاید حضور نهادهای بین‌المللی کمک بکنه برای اینکه روند قضایی بعدی احتمالاً خیلی صالح‌تر برگزار بشه؟ به نظر من این یک اصل مسلم هست، یعنی حضور نهادهای بین المللی، چه حتی به عنوان ناظر برای پروسه های سیاسی و انتخاباتی و چه بعد قضایی و حقوقیش کاملا نیازش احساس میشه و اصلا حضورش بالاخره با توجه به اینکه رضایت طیف‌های مختلفی از مردم با نگاه‌های سیاسی مختلف و متفاوت باید جلب بشه، حضور نهاد بین‌المللی به نظر من بسیار این مسئله رو اطمینان بخشتر میکنه، رضایت خیلی رو جلب میکنه.
کما اینکه این گروه هم که تشکیل شده از منظر سیاسی، خب شاید اینا از نظر سیاسی شاید در انتخابات هم برای مدل حکومت، شکل حکومت، هم جریان‌های سیاسی که بهشون علاقه دارن نگاه یکسانی نداشته باشن، از طیف‌های مختلفی باشن. ولی بحث عدالت انتقالی همونطور که شما اشاره کردید بسیار حساسه. یک جامعه‌ای که بسیار از حکومت خشمگین هست، از یک طرف جنایت‌های زیادی توسط تعداد زیادی از جنایتکاران که یکی دوتا هم نیستن انجام شده، و از طرف یک کشوری که ملتش مخصوصا نسل‌های جوانترش تحت لوای یک حکومت مذهبی مثل یک دیگ در حال انفجار هستن و طبیعتاً باید اقدامات خودسرانه، باید اتفاقاتی که بعداً بازسازی کشور رو با مشکل مواجه میکنه، زخم‌های عمیق‌تری ممکنه بر بدنه و بر پیکر ایران وارد کنه، از اونها جلوگیری بشه. اینه که از الان به نظر من اولین نهاد خاصی که شاهزاده تشکیل داد و افرادی رو هم منصوب کرد در این حوزه بوده. اینم به نظر من بسیار مهمه، قبل از اینکه مثلا یک نهاد سیاسی، دولت موقت و چیزهای شبیه این رو بیاد و اعلام وجود کنه. ممنونم از شما نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما. رسانه‌ها در آمریکا میگن در حالی که جنگ با ایران وارد هفته سوم شده، در کنگره هنوز اقدامات دولت دونالد ترامپ در این زمینه مورد بحث و بررسی عمومی قرار نگرفته. اسوسییتد پرس میگه جمهوری‌خواهان در کنگره به این موضوع علاقه نشون نمیدن، اما دموکرات‌ها در تلاشند مقامات دولت ترامپ در جلسات علنی حاضر بشند و به سوالات اونها جواب بدن. مرضیه حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضیه، چقدر تبدیل به یک موضوع چالش برانگیز و تنش‌زا شده الان در کنگره بحث جنگ؟ من چیزی رو در مطبوعات آمریکا، جمله‌ای رو دیدم که به نظرم خیلی درست اومد و میگه که در واقع کنگره که قرار هست از امروز کارش رو شروع بکنه، احتمالاً پرتنش‌ترین هفته خودش رو در واقع تاریخ معاصر آمریکا خواهد گذراند. شرایط بسیار بغرنجی هست اینجا در کنگره. قرار بود قانونگذاران امروز برگردن، طوفان شد، این جلسات کنسل شد، فردا برمیگردن به کنگره در شرایطی که 13 سرباز آمریکا در منطقه کشته شدن، قیمت نفت از $100 بالاتر رفته، تنگه هرمز بسته شده، احتمال ورود سربازان آمریکا به ایران نگرانی دموکرات هاست و در پایان هم اسرائیل تهدید به اشغال لبنان کرده. همه اینها از یک طرف سیاست خارجی آمریکا، اداره DHS یا هوملند سکیوریتی آمریکا، اداره امنیت داخلی آمریکا 30 روز هست که به دلیل مشکلات بودجه تعطیل شده. در این فضای پرتنش قرار هست اینها برگردن و این مشکلات رو با هم حل کنن. حالا برای اینکه یک تصویر دقیق داشته باشیم که اوضاع چطور خواهد بود، دموکرات ها از یک طرف یک قطعنامه رو دستشون گرفتن برای پایان این جنگ و میگن تا زمانی که این قطعنامه تصویب نشه ما نمیگذاریم که مجلس سنای آمریکا به کار خودش ادامه بده. از طرف مقابل جمهوری خواها یک لایحه در دست دارن که مرتبط هست با طرح خود آقای ترامپ مربوط به انتخابات میان دوره‌ای که اون هم شمارش معکوسش شروع شده و میگن تا وقتی که شما این لایحه ما رو تصویب نکنید ما نمیذاریم شما به کار خودتون ادامه بدید. فقط طرفین تهدید کردن و قرار هست در یک روند وقت کشی بسیار طولانی که قانونا هم اجازهش رو دارن احتمالاً این هفته به نوعی مجلس سنای آمریکا رو تعطیل نگه دارن، یعنی هیچ کدوم اجازه نمیدن که طرف مقابل به رأی گذاشته بشه. حالا ممکن هست اینها بتونن ریکانسیلیشن بکنن و به نوعی این لایحه‌ها رو یا قطعنامه‌ها رو تصویب بکنن، اما یک موضوع بزرگ دیگه مسئله بودجه این جنگ هست. از همین هفته شروع شده پنتاگون، کاخ سفید و کنگره آمریکا در تعامل بودن برای اینکه احتمالاً تا $100 میلیارد بودجه اضافی رو پنتاگون برای جنگ در ایران درخواست بکنه از کنگره. در این شرایط آقای ترامپ قرار هست با این طرح وسط این دعوا وارد کنگره آمریکا بشه که در واقع پاسخ واضح هست که احتمالاً این بودجه تصویب نخواهد شد، اگرچه نگرانی‌های بسیار زیادی وجود داره از نظر مالی، اما گفته میشه با توجه به اینکه ریاست این کمیته توسط خود آقای لینزی گراهام مدیریت میشه ممکنه این چالش تا بخش قابل مدیریت باشه، اما به طور کلی فضای بسیار تاریکی هست. از یک طرف دیگه 6 نفر از سناتورهای دموکرات به شمول سناتور بوکر یک نامه رو امضا کردن، هم برای آقای ترامپ فرستادن هم برای آقای جان تون فرستادن، رهبر اکثریت در مجلس سنای آمریکا، و بهشون گفتن که باید به ما بگید که روزی $1 میلیارد به گفته آقای بوکر دارین در خاورمیانه مصرف میکنید و 50,000 سرباز ما رو هم فرستادید اونجا و جانشون رو در خطر قرار دادید، چه توضیحی برای ما دارید و باید این توضیح رو به طور علنی توسط افراد ارشد کابینه ترامپ داده بشه. در غیر این صورت عملکرد سنا تعطیل. این خواسته دموکرات هست. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از کنگره. گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در امور ایران با ابراز نگرانی شدید از وضعیت نقض حقوق بشر در سال گذشته
و بعد از اعتراضات دیماه میگه حکومت ایران همچنان با برچسب تروریست به معترضان اقدام به کشتن و بازداشت اونها میکنه. مایساتو میگه در ایران دست کم 30 کودک بازداشت شده در این اعتراضات با مجازات اعدام روبرو هستند. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. مریم، بیشتر به ما بگو در مورد حرفای او. خب خانم مایساتو در ژنو در نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل صحبت می‌کرد و در مورد نقض حقوق بشر در ایران گفت که همچنان این نقض ادامه داره، سرکوب‌ها ادامه داره و مردم ایران خواهان تغییرات بنیادین و حق تعیین سرنوشت خودشون هستند. خانم ساتو همچنین اشاره میکنه که از زمان آغاز مأموریتش در سال 2024 موارد نقض حقوق بشر در ایران تشدید شده و همچنین تاکید میکنه که جامعه جهانی نباید مطالبات مردم ایران رو نادیده بگیره و هر راه حلی برای بحران ایران باید بر خواسته های مردم ایران استوار و متمرکز باشه. او همچنین قطع اینترنت، قطع گسترده اینترنت در ایران رو محکوم میکنه و میگه که این کار باعث میشه که جامعه جهانی نتونه ابعاد واقعی سرکوب و خشونتی رو که جمهوری اسلامی انجام داده رو ببینه، بررسی بکنه و اون رو گزارش بده و همچنین معترضان و مردم ایران نتونن سازماندهی بکنن، با هم همراه بشن و همچنین اینکه دسترسی به بیرون داشته باشن. او همچنین به سرکوب اعتراضات سراسری اشاره میکنه و میگه که ده‌ها هزار نفر بازداشت شدن، ده‌ها هزار نفر کشته شدن، از جمله پزشکان، پرستاران، وکلا دستگیر شدن و میگه که بازداشت شدگان ازشون اعتراف اجباری گرفته میشه، بهشون برچسب تروریست زده میشه و در حال حاضر در مورد تعداد یا آمار رسمی کسانی که کشته شدن در جریان اعتراضات رو میگه که امکان داره از ده‌ها هزار نفر هم بالا بره و به همین دلیل هست که جمهوری اسلامی اینترنت رو قطع کرده و میگه باید تحقیقات مستقلی رو انجام بده. سازمان ملل که به عنوان جنایت علیه بشریت هم بررسی بشه این سرکوبی که جمهوری اسلامی در 3 ماه گذشته انجام داده. اشاره میکنه به وضعیت کودکانی که دستگیر شدن، در خطر اعدام قرار دارن و میگه که هرچه زودتر باید کشورهای جامعه جهانی در این مورد هم در واقع اقدام بکنن. همچنین در مورد این حرف میزنه که چطور مأموران سرکوب جمهوری اسلامی کسانی که زخمی بودن رو بازداشت میکنن، همچنین میرن کادر درمانی رو بازداشت میکنن و خیلی ها که حالا زخمی هستن و نیاز به مراقبت پزشکی دارن حتی میترسن که به بیمارستان ها برن و میترسن از اینکه یورش ببرن ماموران امنیتی به بیمارستان ها و اونا رو بازداشت بکنن که دوباره میگه که این هم قوانین بین المللی رو نقض میکنه. همچنین او به وضعیت جنگ و پیامدهای حملات آمریکا و اسرائیل در داخل ایران اشاره میکنه و میگه که در جریان این درگیری‌ها حدود 3 میلیون نفر در داخل ایران آواره شدن و میخواد که به این موضوع هم توجه بشه. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در منهتن نیویورک. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به بیروت بریم. تصاویر زنده رو میبینید از آسمان این شهر در این دقایق اولیه بعد از 9 شب وقت محلی که در این لحظه آرام هستند و حملات اسرائیل به مناطق جنوبی لبنان از جمله بیروت در ساعت‌های گذشته ادامه داشته. در منطقه خلیج فارس هم جمهوری اسلامی شروع به موج جدیدی از حملات کرده. قطری‌ها گفتند در فقط امروز 14 موشک بالستیک از سمت جمهوری اسلامی به دوحه قطر پرتاب شده که 13 تا از اونها رهگیری و منهدم شدند و یکی از اونها در منطقه غیر مسکونی سقوط کرده. این همراه است با موجی از حمله پهپادی هم نه تنها به قطر بلکه به کویت و امارات متحده عربی. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.